سلام بچه، امروز اومدم بهتون یاد بدم که اگه وسط بازی بودید و جونی بودید و داشتید میمردید کاری کنید که بازی غیر جونی بشه، یعنی مود بشه. میتونید پرواز کنید و هر چیزی که میخواد اونجا دارید و نیاز نیست برید زحمت بکشید. ما اول میذاریم روی اون 3 نقطه بالا، سمت راستیه، روی اون میزنیم. بعد روی این 4 تا گزینه است، روی دومی از بالا میزنیم. بعد همچین جایی واسه همون میاره. بعدش میزنیم روی این، یه لحظه میزنیم روی این میزنیم. الان اینجا 3 تا گزینه است، اینا رو میگن. ما الان روی بالای هستیم، این گزینه ها رو میذاریم روی وسطی، بعد علامت بالایی رو میزنیم و بعد میریم روی بازی. حالا میبینید میتونم پرواز کنم و اینجا که بیام همه چی دارم، همه چی. تا یه ویدیو دیگه، خداحافظ.